با درود به شما بینندگان عزیز، نوید محمدزاده هستم با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون. امیدوارم که هر جا هستین شاد و تندرست باشید. در این برنامه همونجوری قبل در برنامه قبلی بهتون قولش داده بودم، یک توضیحات و نحوه تشکیل انجمن ملی سلامت رازی رو براتون بررسی میکنیم و توضیح میدیم با دو تا از همکاران محترم که عضو انجمن ملی سلامت رازی هستن و میخوایم ببینیم که این انجمن ملی سلامت رازی کی تشکیل شده، اهدافش چی هست و برنامه‌های آتیش چیست. از اونجا که من شخصا و خیلی از همکاران مقیم خارج در رشته پزشکی و پیراپزشکی و سلامت در طی این یکی دو دهه با داخل ایران و با همکاران داخل در ارتباط نزدیک بودیم، در 10 گروه فعالیت داشتیم، خیلی هاشون رفت آمد داشتن بارها به ایران، در کنگره‌های مختلف شرکت کردیم. خود به خود اطلاعات خیلی زیادی از نحوه مدیریت نظام سلامت در داخل ایران رو به دست آوردیم، چه مستقیم و چه غیر مستقیم. از طرفی از اونجا که در کشورهای خارجی غربی درس خوندیم، کار کردیم 20 سال 15 سال هر کدوم از همکاران، تفاوت‌ها و نحوه مدیریت سلامت در کشورهای غربی را هم از نزدیک لمس کردیم. وقتی که در همچین شرایطی انسان قرار میگیره و کمبودها و کاستی‌های نظام سلامت را در کشور خود عزیزمان ایران هم مشاهده می‌کنیم، اون موقع این حس ارق ملی در انسان تحریک میشه و نهایتاً علاوه بر کارهای زیادی که همه عزیزان رشته پزشکی و همچنین سایر رشته فرق نمی‌کنه، ما رشته پزشکی رو میگیم، در طی این مدت در کشورهای خارجی که هستن برای ایران عزیزمون انجام دادن، یکی از این فعالیت‌ها منجر شد به تشکیل انجمن ملی سلامت رازی که افتخار عضویت اونو من و دکتر حسین شکوه امیری و دکتر مهدی میرسعیدی عزیز و حدود 20 نفر از عزیزان دیگه در سراسر دنیا را داریم که در اینجا به افتخار دکتر حسین شکوه امیری و دکتر مهدی میرسعیدی در خدمتتون خواهیم بود تا به بررسی مسائل انجمن ملی سلامت رازی بپردازیم و ببینیم که چجوری تشکیل شده، همونجوری که گفتم اهدافش چیه و چه کارهایی را قرار در آینده انجام بدیم. خب دکتر شکوه امیری، خیلی خوش اومدیم به برنامه خودتون. یک مختصری شما بفرمایید تا به ادامه مسائل بپردازیم. با درود فراوان به شما و دوست عزیزم مهدی جان و کل بینندگان و شنوندگان شما در سراسر دنیا و ایران. همونطور که شما خیلی قشنگ این خلاصه رو گفتین که علتش اصلی شروع این برنامه اون ارق ملی ما بوده که همه در ایران دیدیم، به یه مدتی کار کردیم، با سیستم ایران آشنا هستیم و هممون هم در جاهای مختلف دنیا چیزهای دیگر هم دیدیم و می‌دونیم که چقدر وضع پزشکی و سلامت در ایران اشکال داره و این اشکال البته اشکال فقط مربوط به سیستم بهداشت و پزشکی نمیشه، سیستم کل اجتماع ایران خرابه. خب اینم یکی از اوناست دیگه، وقتی که همه چی خراب بود این هم دنبال اون میره. بنابراین ما فقط نمیتونیم حمله رو به سیستم پزشکی و همکارانمون و دوستانمون در حرفه خودمون بکنیم. اینا هم فداییان سیستم هستن و امیدوارم که با تغییر سیستم همه چی درست بشه، چون در ایران هم پزشکان بسیار بسیار خوب، پرستاران بسیار بسیار خوب و با شرف وجود دارن، اما امکان اینکه خودشون رو نشون بدن نیست و امکاناتی در اختیارشون نیست که خودشون نشون بدن. بنابراین همه چی به بیراهه میره. به این دلیله که لازم بود که ما فکر کنیم که یک کاری باید انجام بدیم و این کار رو شروع کردیم و دکتر میرسعیدی عزیز فکر کنم که به اصطلاح براتون یه خورده بیشتر توضیح بدن. هر وقت لازم شد منم در خدمتون خواهم بود. خیلی ممنون، سپاسگزارم دکتر شکوه امیری. خب دکتر میرسعیدی عزیز، خیلی ممنون که به این برنامه بازم تشریف آورد. بفرمایید نحوه تشکیل انجمن ملی سلامت رازی رو هم در ادامه توضیح بدین لطفاً. با درود به دوستان عزیز و تمام هموطنان عزیزم، چه داخل ایران چه خارج از ایران. ببین نوید جان، انجمن ملی سلامت رازی زائیده یک نیازی از یک کمبود که داخل ایران بود. همکاران پزشک ما، مردمان عزیز ما
همیشه ناراحت بودن که چرا ارگانهای بهداشتی و درمانی ایران جوابگوی مناسب در شرایط مختلف نیستند. مثلا گرد و غبار، حوادثی که به وجود میاد، مشکلات بهداشتی، مشکلات درمانی که دارن، دارو، وضعیت اقتصاد بهداشت، این کمبود باعث شد جمعی از همکاران، دوستان عزیز در سراسر دنیا دور هم جمع بشن و این انجمن رو شکل بدن بر اساس انجمن ملی سلامت رازی. این انجمن یک ماهیت غیر انتفاعی، ملی، علمی و مستقل داره. انجمن وظیفه خودش میدونه که طراحی و توسعه یک نظام بهداشتی و بهزیستی جامع پایدار و عادلانه در ایران رو برنامه‌ریزی بکنه. بر اصول 3 اصل کلی پایه‌گذاری شد: اصول دموکراسی، اصول مبتنی بر سکولاریسم و تمامیت ارضی ایران. ما با این 3 اصل وارد این میدان برنامه‌ریزی و توسعه نظام کشور ایران شدیم. خیلی سپاسگزارم از این توضیحات خوبتون. خب همونجوری که شما فرمودین، این انجمن بر 3 اصل مهم ملی که همون دموکراسی، برابری و یکسان بودن افراد و همچنین در رابطه با مسائل سلامت که نگاه کنیم، دریافت خدمات یکسان و در ادامه اون جدای دین از سیاست و تمامیت ارضی که شامل خیلی مسائل زیادی میشه که در اساسنامه تمام اینا به خوبی توضیح داده شدن و اساسنامه و همچنین خیلی از فعالیت‌های دیگه انجمن در کانال تلگرام و سایر سوشال میدیا انجمن پخش شده که بینندگان میتونن مراجعه بکنن. بر همین مبنا ما بعد از تشکیل پایان اساسنامه که 7 ماه الان میشه اینو شروع کردیم، وارد مرحله تحقیقات اولیه شدیم و یه پروتکلی تهیه کردیم که در رابطه با فعالیت‌های انجمن، اگه اینو توضیح بدین ممنون میشم. حتما، اینم خوشحال میشم. ببین، چشم انداز این برنامه بر اساس یک نظام سلامت پیشرفته، تخصصی و مردم محوره. ما در مورد تمام محورهایی که میخوایم کار بکنیم ساعتها نشستیم، فکر کردیم، برنامه‌ریزی کردیم و بر اساس معیارهای بهداشتی سازمان بهداشت جهانی و کشورهای مختلف مدل‌ها رو هم بررسی کردیم و به یک نتیجه رسیدیم. هیچ برنامه‌ای به درد ایران نمیخوره به جز اینکه برای ایران طراحی بشه. باید بومی سازی بشه و برای بومی سازی اون برنامه سعی کردیم چند محور رو در نظر بگیریم که به عنوان ارزش‌های برنامه سلامت انجمن ملی سلامت رازی مطرح شده. یکی از اونها عدالت اجتماعی بر سلامته. باید برنامه ریزی بشه که عدالت رو در تمام استانها، شهرها، روستاهای ایران برقرار بکنه. این یکی از مشکلاتی که در عرض 40 و چند سال گذشته در بعد از فتنه 57 کاملا جاریه. ما شاهد بی‌عدالتی نظام بهداشتی هستیم. نظامی که باید طراحی بشه و ما رو این داریم کار میکنیم، باید شفاف باشه و پاسخگو باشه. یکی از بزرگترین مشکلاتی که در 46 سال گذشته شاهدش بودیم اینه که اصلا نظام سلامت ایران جوابگوی هیچ کس نیست. هیچ کسی توضیح نمیده که چرا یک دارو وارد نمیشه، چرا یک سری داروها پخش نمیشه، چرا یک سری از اقدامات جراحی پیشرفته نمیشه و خیلی از سوالات دیگه که مردم دارن و حقشونه که این سوالات رو داشته باشن. باید ما استقلال علمی و تحقیقاتی در ایران داشته باشیم. دانشگاه‌های کشور همیشه زیر بار محدودیت‌های دولت قرار دارن و دولت با سیاست‌های غلط باعث شده که پایه‌های علمی ایران رو سست بکنه و این یکی از مشکلاتیه که ساعت‌ها میشه در موردش صحبت کرد. باید تمرکز رو بر پیشگیری و بهداشت عمومی گذاشت. باید برای مردم کاری کرد که مبتلا به بیماری نشن، احتمال بیماری رو بیاریم پایین، از بروز بیماری‌های شدید جلوگیری کنیم. ما باید در مورد واکسن ها بهتر کار کنیم.
ما در مورد واکسن کووید شاهد هستیم که چقدر مرگ و میر اضافه به خاطر دخالت‌های غیر علمی به وجود اومد. در نتیجه تمرکز باید بر پایه پیشگیری باشه، بر پایه بهداشت باشه که همین کلمه بهداشت یک کلمه بسیار بزرگیه. از غذای مردم، هوای مردم، هوایی که داره تو شهرهای مختلف مردم ازش استفاده میکنن و خیلی از فاکتورهای دیگه، مشکلات بهداشتی مرتبط با آب که یکی از بزرگترین مشکلات جاری هست و دامها و خیلی از عوامل و فاکتورهای دیگر باید در اون قالب قرار داد. و از همه مهمتر برای انجمن ما احترام به کرامت انسانی و اخلاق پزشکی. ما بسیار توجه خاص کردیم در برنامه‌ریزی این انجمن که چطور میشه یک برنامه پایدار برای ایران ریخت که اول از همه کرامت به انسانیت انسان و ایرانی بکنه. ایرانی در عرض 46 سال گذشته بسیار ناعدالتی و نابرابری دیده. حالا زمانشه که کرامت رو در قسمت‌های مختلف در حوزه تخصصی خود ما، در حوزه سلامت و بهداشتی برنامه‌ریزی کنیم و تقدیمشون بکنیم. ممنونم مهدی جان. این فعالیت‌ها و برنامه‌های انجمن ملی سلامت رازی رو توضیح بدم بینندگان. خیلی وسیعه، در واقع تمام جوانب درمان، پیشگیری و مدیریت سلامت را از پابلیک هلث گرفته تا همه جوانب بیماری و پیشگیری و مدیریت رو در نظر میگیره. و اینم اضافه بکنم که ما به جزئیات که در یک شهرستان چند تا تخت و بیمارستان هست اینا در نظر اینا چندان توجه نکردیم. به مدیریت این استراتژی و برنامه توجه خاص شده در اینجا. خب دکتر شکر امیری، یکی از فعالیت هایی که اعضای انجمن سلامت رازی به خوبی انجام دادن در طی این چند ماه طبق اساسنامه این بود که با گروه های مختلف دیگه در واقع در تماس باشیم و یه نوع سرچی بکنیم که موازی کاری نشه و همچنین اعضای جدیدی را به جزو انجمن دعوت بکنیم که به طور ساده میشه اینو یک نوع پروژه شکوفایی برای آینده ایران نامید، کاری که انجمن ملی سلامت رازی انجام میده. از نظر همگرایی و همکاری با سایر گروه‌های پزشکی در خارج از کشور و داخل ایران شما اینو توضیح میدین لطفاً؟ خدمتتون عرض کنم که این مسئله عمومی هست، برای همه هست و تمام پزشکان یا پیراپزشکان، افرادی که در جریان هستن در خارج کشور، همه این عقیده رو دارن. بنابراین باید اینا رو همه رو جمع کردیم. نیستش که ما یه گروه خاصی هستیم فقط این کار در اختیار ما خواهد بود. ما خیلی خوشحالیم که همگی هم غممون رو هم بذاریم، هم در داخل کشور هم در خارج کشور. بیشتر ارتباط ما با پزشکانی است که در خارج هستن و در گروه‌های مختلف از همه خواهش کردیم و همه رو سعی کردیم دور هم جمع بکنیم در گروه‌های مختلف با ایده‌های مختلف. ایده سیاسی اصلا مهم نیست در این مورد، چون این خدمت به خلقه. شما میتونین به پادشاهی خواه باشین، شما میتونین جمهوری خواه باشین، هر چی، ولی دلتون برای مملکت میتپه و تمام مسائل مملکتی رو ما فهمیدیم که چه اشکالی هست. هیچ احترامی بیمار نداره اونجا، هیچ حق و حقوقی نداره. مهدی جان توضیح دادن که مسئله بسیار بسیار بزرگه و برای کل ایران هستش، مخصوصا برای استانهای مرزی که بسیار عقب افتاده هستن. اینا هیچ ندارن. ممکنه چند تا استان در داخل مملکت چیزی داشته باشن که اونم ایدئال نیست، ولی اکثر استانهای مرزی ما واقعا زیر صفر امکاناتشون. همه دور هم جمع میشیم از گروه‌های مختلف و تمام تلاش ما این هست هر کسی هم اگه ما بهشون تماس نگرفتیم علاقمند هستن، با کمال میل ما پذیراشون خواهیم بود، چون این پروژه بسیار بزرگیه و احتیاج به تعداد بیشتری داره که کارهای مختلف انجام بدیم. یه نفر یا دو نفر یا سه نفر نمیتونن این کار انجام بدن. ما هرچه بیشتر باشیم و هرچه فکر بیشتری داشته باشیم میتونیم این کار رو بهتر انجام بدیم. به این دلیله که با گروه‌های مختلف همکاری میکنیم و اونا بیش از more than welcome که به ما بپیوندن. ممنونم از شما. در همین رابطه توضیح اضافه کنم که در گروه سوشال میدیا انجمن ملی سلامت رازی یک بیانیه منتشر شد از هفته پیش و خوشبختانه ده‌ها هموطن از داخل و خارج ایران رسپاند کردن که این انجمن بعد از یه مصاحبه و برنامه‌های خیلی خوب اون اعضای جدید رو جذب میکنه و
همونجوری که اشاره شد در خارج از کشورم با دهها گروه دیگه در تماس هستیم و در همین رابطه انجمن مهدی جان، اگه شما نکته دیگه‌ای در رابطه با فعالیت‌هایی دارید که ما خیلی بیانیه‌ها دادیم، خیلی نامه‌ها دادیم در زمان جنگ 12 روزه و در رابطه با وضعیت سلامت در ایران، انجمن فقط به این برنامه جامعه سلامت هم اکتفا نکرده، فعالیت‌های دیگه هم داشته. اگه نکته دیگه در رابطه با فعالیت‌ها داریم بفرمایید مهدی جان. من یه نکته مهمی رو عرض بکنم که در حال حاضر انجمن 7 کارگروه تخصصی برنامه‌ریزی کرده و ما همونجوری که حسین جان فرمودن از همه متخصصین دعوت میکنیم تو این قسمت‌های مختلف به ما کمک کنن. این 7 کارگروه شامل نیروی انسانی، اقتصاد بهداشت، دارو و درمان، گروه استراتژیک یا راهبردی، گروه داده ها و گروه های دیگه هستش که و جامعه شناس. گروه ها بر اساس نیازهای هر کدوم تعریف شده که چه متخصصینی باید جذب اون گروه ها بشن، اهدافش و استراتژیاش همه برنامه‌ریزی شده و همش به صورت آنلاین در خدمت دوستان همکاران عزیز هست. در مورد کارهای دیگه من تمام فعالیت‌هایی که تا حالا انجمن رازی انجام داده در قالب سلامت می‌بینم. اطلاعیه ها، پیغام ها، مقالات و جلسات مختلفی که گذاشته همه بر پایه یک چیزه: سلامت. سلامت یک کلمه بسیار بزرگه، از سلامت روحی افراد تا غذایی که میخوریم تا محیطی که داریم زندگی میکنیم تابع سلامته. ما در عرض چند ماه گذشته بسیار افتخار دارم که همکاران انجمن رازی مقالات بسیار زیادی نوشتن، مقالات تخصصی بسیاری مطرح کردن، سخنرانی‌های مختلف کردن، در محیط‌های مختلف جهت روشنسازی سلامت و مشکلات کشور صحبت کردن و این باعث افتخاره که این انجمن خدماتش رو داره گسترش میده و برنامه‌های جدیدش رو به زودی اعلام میکنه. اتفاقا همونجا برسیم به میبخشید من اگه بخوام یه چیزی اضافه کنم که دکتر میرسعیدی فراموش کردن بگن یا نخواستن بگن، 2 تا مسئله بسیار بسیار مهم که ایشون خودشون برای آموزش مردم در لحظات بسیار حساس موقع به اصطلاح آتش سوزی انفجار شیمیایی در بندر عباس و به خاطر مسائل اشکالاتی که در انفجار اتمی ممکنه به وجود بیاد، 2 تا برنامه بسیار آموزنده برای همه ملت ایران ایشون داشتن در همین با شما و چنل‌های دیگه. کارهای بسیار مهمی است که انجام شده. دقیقاً دکتر میرسعیدی واقعا یک نابغه هستن که افتخار در خدمت بودنشون داریم و این برنامه خیلی فیدبک های خوبی داشته. همچنین شما دکتر حسین شکوه امیری ممنونیم از همه عزیزان و 10 و 20 نفر از اعضای دیگه انجمن ملی سلامت رازی که همه متخصصین با تعهد و با مسئولیت هستند. یه نکته که خیلی خلاصه من ازش بگذرم دوستان، بارها منم در برنامه زنگ سلامت از 10 سال پیش اشاره کردم در این که تخصص در ایران و نابغه چقدر خوبه و مردم چقدر با احساس و با مسئولیت به بیمار رسیدگی میکنن، در این شکی نیست. ولی متاسفانه چون کل حکومت در فساد و دزدی و بی‌عدالتی غرق شده، چاره ای نیست. نظام سلامت هم در اون میان غرق میشه، مثل یه وقت یه قایقی در دریا غرق میشه دیگه همه میرن توی آب، یکی نمیتونه بگه من این گوشه قایق میشینم و جانم در امانه. اینه که ما قدر زحمات و فعالیت های عزیزانی که در داخل کشور میکشن و بارها اعلام کردیم و قدردان عزیزان کادر درمان هستیم که در اون شرایط سخت به این خوبی تلاش میکنن. نتیجه قبل از اینکه برنامه‌مون چند دقیقه بیشتر نمونده، در رابطه با این وبیناری که انجمن ملی سلامت رازی به زودی برگزار می‌کند چند نکته بفرمایید. همونجور که شما فرمودید مسئله مهم اینه که همکاری بین پزشکان داخل کشور و خارج کشور رو برقرار کنیم. عزیزانی که داخل کشور 40 و خورده سال فعالیت کردن و با تمام مشکلات اون حکومت سعی کردن خدمت کنن به مردم. ما دوست داریم یک کانال باشیم، ما دوست داریم یک پل ارتباطی باشیم با اونها و خواهش میکنیم تمام این دوستانی که مایل هستن همکاری با ما بکنن، ما به زودی یک وبیناری خواهیم داشت
و در این وبینار در مورد جزئیات فعالیت‌های خودمون صحبت می‌کنیم. من از اینجا دعوت می‌کنم تمام دوستان داخل کشور، خصوصا داخل کشور، از اطلاعیه‌های ما استفاده کنن، شرکت بکنن و حرف بزنیم. ما با حرف زدن خودمون میتونیم مسائل رو روشن کنیم، میتونیم برنامه درست کنیم، میتونیم آینده ایران رو روشن بسازیم. این همکاری ما با شما و همه ایرانیان هر جای دنیا رمز موفقیت برای این دوره گذار. سپاسگزارم. من این نکته رو به شما بینندگان عزیز بگویم که این انجمن خوشبختانه به هیچ جا وصل نیست، مستقل هست کاملا و هیچ فاندی از هیچ جایی نگرفته. در یک سری جاهای معدودی هم که کمک هایی کردیم همه داوطلبانه از سوی اعضا هماهنگی شده. اینه که شما به یک جایی پا میذارین که واقعا از نظر اعتماد و مسئولیت پذیری در اون شکی نیست. خب دکتر شکوه امیری، ما در پایان برنامه نکته دارید که برای بینندگان اضافه بکنید یا بفرمایید؟ نه، من فقط همون چیزی که میخوام بازم بگم، شرکت تمام کسایی که میتونن کمک بکنن، چون این پروژه‌ای که برنامه به اصطلاح سلامت رازی در نظر داره یک پروژه بسیار بزرگه. همه باید همکاری کنن. من خواهش میکنم کسی به اصطلاح که اگر این امکانو داره و از نظر امنیتی در خطر نیست با ما تماس بگیرن که ما بتونیم از همه به اصطلاح به تخصص‌ها استفاده کنیم. این تخصص‌ها در همه موارد خواهد بود، فقط پزشکی یا جراحی یا روانپزشکی یا فیزیوتراپی نخواهد بود. در همه چیزهای پزشکی، پدیاتریک سرجری، پدیاتریک، همه این چیزا خواهد بود و ما احتیاج به تمام تخصص‌ها داریم که بتونیم یه برنامه خوبی برای آینده مملکتمون به اصطلاح طرحریزی بکنیم. من واقعا سپاسگزار هستم از تمام کسایی که آمادگی اینو خواهند داشت در آینده برای همکاری با ما. ممنونم. اینم اضافه بکنم که این همکاری کاملا داوطلبانه خواهد بود و خود ما هم هیچ حقوقی دریافت نمی‌کنیم و شما عزیزان هم داوطلبانه برای وطن و برای ایرانمون این گام بزرگ رو برمی‌داریم. مهدی جان، در پایان نکته آخری شما رو بشنویم. عرض خاصی ندارم، فقط میخوام تشکر بکنم از همه همکاران داخل. من به طور اختصاصی میخوام تشکر بکنم از تمام پزشکانی که تو استانهای محروم ایران دارن فعالیت میکنن. ما میدونیم که چقدر سخته. ما اونجا زندگی کردیم، ما اونجا کار کردیم. خیلی از پزشکانی که توی انجمن رازی هستن سالها تو ایران کار کردن. ما ساختار اونجا رو میدونیم که بلد نیست از شما تشکر بکنه. من میخواستم از شما یه تشکر خاص بکنم. شما دارید زحمت میکشید، خدمت میکنید، اون درآمدی که باید داشته باشید رو ندارید، اما انسانیت دارید و واقعا دست تک تک شما رو میبوسم. خیلی متشکرم از هر دوی شما عزیزان و ممنونم از شما بینندگان عزیز که پایین برنامه نشستین و مثل همیشه و در اینجا به اتفاق دکتر حسین شکوه امیری و دکتر مهدی میرسیدی عزیز با شما بینندگان تا هفته بعد خداحافظی میکنیم. شب و روز خوش. خدا نگهدار.